کورس کراکل نسبت به فاین کراکل صداش لو پیچ‌تره، بلندتره، طولانی‌تره و ماهیتی شبیه قلقل کردن آب داره. توی برونشیت مزمن، برونشیکتازی، پنومونی و ادم ریوی شدید شنیده میشه. میتونه هم توی دم باشه هم توی بازدم. و در رابطه با کراکل فاین ما گفتیم که توی قاعده ریه بهتر سم میشه، اما در رابطه با کراکل کورس یا خشن توی همه قسمت های ریه ما میتونیم سم داشته باشیم. Mit S-Budget Mobile sofort lossurfen und lostelefonieren mit 30 GB um nur 9,90 €